این چنین آمد پیام پور شاه شاهان جان سپرد. دور از ایران بود ولی در یاد ایران جان سپرد. پیش از این مرغ شباهنگش نوا سر داده بود. شهریار جان سپار شاه خوبان جان سپرد. پشت پولادین شاه و چشم امید پدر، یاور شهبانوان سام نریمان جان سپرد. در جوانی تاج ایران گوهر نایاب را، پیش چشمان رفته دیدش دل پریشان جان سپرد. دل همه شور نیای خاک و همان آموخته، روزگاری بسپرد در نزد جانان جان سپرد. هر که بشنیدا خموشی پیشه کرد و اشک ریخت، با 200 افسوس گفت فرزند ساسان جان سپرد. دشمنان آسوده گشتند و بگفتند آه و آه، رستم و نوذر و پور زال دستان جان سپرد. سخت و دشوار است پذیرفتن نشاید باورش، بهمنی از دامن ایران شناسان جان سپرد. داغ میهن جانگداز و داغ مادر بس هزار، سهمگین آنگه بود خورشید شیران جان سپرد. داور ناداورش بیداد خواهی تا به کی، مام در بند جان پناه شهریاران جان سپرد. این همه اندوه نشاید، با که باید گفت سخن، پایه و شالوده‌ای از یشت و گاهان جان سپرد. شاید این رنج جگرسوز پند هستی آورد، چیز از این جان برتر ناگفته پنهان جان سپرد. اینک این گام رهایی است مادر ایران زمین، چشم بستی و گشودی نور چشمان جان سپرد. لخت دیگر گاه ما باشد مدار هرگز گمان، دیر و زودش بشنوی جان سپاران جان سپرد. گاه آن باشد بگوییم آنچه را ناگفتنی است، بهر آزادی پیر روزگاران جان سپرد. خاک بیگانه همان بیگانه را دارد برش، خاک بیگانه همان بیگانه را دارد برش. مام میهن کن فراخوان نیک نیکان جان سپرد. این سرانجام است گر بسوزانند سر و سین و جگر، باز آید روز دیگر یاری ز ایران جان سپرد.
این قلم وامانده و شاهین فروزد اشک چشم. این قلم وامانده و شاهین فروزد اشک چشم. پشت شاه و هم فرح با نور و ایمان جان سپرد. جویان دارد که چندی همراه صحرا بگیرم، سنگ خارا را گواه این دل شیدا بگیرم. مو به مو دارم سخنها، نکته ها از انجمنها. بشنو ای سنگ بیابان، بشنوید ای باد و باران. با شما هم رازم اکنون، با شما دم سازم اکنون. شمع خود سوزی چمن در میان انجمن، گاهی اگر آهی کشد دلها بسوزد. با عشق خود تنها شود تنها بسوزد. من یکی مجنون دیگر در پی لیلای خویشم. من پریشان حالم اما عشق بی فرجام خویشم. دو سه شبه که چشمام به دره، خدا کنه که خوابم نبره. تو این قفس که زندون منه، دلم گرفته و منتظره. خدا کنه که خوابم نبره.